وقتی تو آینه خودم دیدم واضح، فهمیدم درونم بزرگترین رازه. توی راهم افکارم اون پازه. برای تکمیل این پازل تکای جدید داشتم لازم، پس رفتم دنبالش. 2988 یه تیکش رپ بود، یه تیکه دیگهش حرف بود، حرفی که از دل بیاد. تیکه بعد پذیرش نقد بود، نقدی که سازنده باشه. وقتی که پازل کامل شد یه شکل جالب شد. اون شکل یه پیغام داشت، همیشه برنده باش. این حس بهم غالب شد. دیگه از بین رفت اون چره جلو آینه، اونی که همیشه سرش باینه و هرکی جلوش میدون میگفت خط حق باینه. هرچی میشد میگفت خط من سرنوشت ماینه. توی آینه خودم رو میبینم، توی افکارم میرم فرو. به این پی میبرم که حتی خودم هم دارم درو. کدوم یکی اشعار سرو توی آشفتی افکارم به جا پی بردم و گفتم یا رب مباد ابرهام منتقا چمه، یا رب مباد ابرهام منتقا چمه. مثل حرف یاس انگار اعتبار دارم به دلق کار ما. یاس پاس رفت بالا باز مدل فشش شد بالا باز کارموش زنگ خاله بازی هیچی پشکال ما سمسه داشت خواست کی نشد تاسونی که بود حقش حق بود حرفش ولی بازنده بود نفسش. شاید بال نبود لفظش کرده اشتباه و لفظش کی کرد ازش اسنام سرش برای خرمان گفتم باید باشی مردش. من به اشتباه پشت کردم، پله پشت سرم خراب کردم تا پلای جلوم بسازم. اون قلم میکنه احرازم، مجبور کردم ولی کسی نکرد مجبورم. میدونم نامقام ولی تو بگو مجنونم. پر از علمان و غمگین با رنگ سبز محدودم. روشن‌ترین ستاره معلومم، معلوم شدم مبهوتم. من سرعت قدرت مخلوطم، من در مقابل قلبم مسئولم. بس دوباره مینویسم یه آسمون قرمز، یه قلم و تک دوباره دپرس. باز میزنه به گذشت رفرنس، گذشت پر از قلم، پر از فرز نشید، پر از تغییر، پر از باخت. ولی قلم میگه از اونی که دوباره ساخت، از اون خرابه، از اون با من ساخت. یه گرد، یه وحشی که زندگیش ساخت با قانون جنگل. اونی که شد و سوها مثل لنگر، از اون سگی که استیل پیشور کرد کندن. حالا دیگه ریچ شدم و دستی سینه برای من نه. میدونی وقتی هوای افکارت ابریه باید بالاتر از ابرا پرواز کنی، باید پرواز کنی، صعود کنی، شروع کنی، طلوع کنی. اولش میگن درو شدی، پرو شدی. وقتی اینا رو دیدی مطمئن باشم که باید شدی. پی میبری که تو پر از ماهیت بودی. اگه هستی آدم بودی خودتو پیدا کن. اون وقتی که برد میشه رعایت زودی. فقط باید یه قانون رعایت کنی، فقط با یه نفر درد دل کن، اونم فقط خودت.